Azerbaycan Respublika yan İran da hirkanı gişun dünya da en mühim biyoloji sahaun ku bahis obumedan. An gişun UNESCO tabii irsa siyahi da qeyd band. اما به تأسفی آن تاریخی بیشون آذربایجان در مفته بلند نات گازا چیرکون زاویدون تو به آن طبیعی محیط کاسپی دیو شدن و اطراف محیطی کو محافظه کارده اعتراضه کن محبوس بدن. تالش اینترنشنال تیوی حرمتی تماشا کن درود به شما هر وقت یون بخیر امروزنه برنامه دا پیدمه هیرکان نومده ویشون بارده معلومات بدم به شما از تماشا کن دما همرو بماندن. از حوزه کاسپیان اصولا چنگل کشور پینگل کشور اینه که ایلا ایران ایلا آذربایجان ایلا روسیه ایلا ترکمنستان و قزاقستان این همین پینگل کشورین حوزه کاسپیانی تشکیل دن. حوزه کاسپیان ایلا از قدیمی ترین حوزه دنیای که از دیرینی ترینه که حوزه در واقع بواتن که به خاطر تنوع گیاهی جانوری که داشته شه عصر یخبندانش داشتنیه، یعنی دوران یخبندانش تجربه کردنیه. بنابراین از عصر یخبندان برعکس جای دیگه دنیا مسئول منده، در امان منده و شاشتن یا کو غم بره. بنابراین بواتن که هم حوزه کاسپیانی که تنوع گیاهی و جانوری فون و فلور بسیار زیاده، هم رویشگاهی بسیار قوی، هم اقلیم بسیار قوی و هم که در هارتلند در قلب جهان قرار گرفته شه و هم که مسئله تنوع گیاهی و جانوری بایودایورسیتی از دوران گذشته تا الان حتی منده. اگر در حوزه آبی اگر بشم در بزرگترین دریاچه جهان که دریای کاسپیان ببو آکو گونه‌های جانوری از آبزی وجود داره که خب از انواع مایع خاویاری استروژن و مثلا اینکه فسیل‌های روی زمین اینا که به هر صورت باقی مانده نه، اما به دلیل اینکه شارستانشون به اصطلاح مدیران منطقه و این 5 گله کشور مدیریت درستی کردن و باعث تخریب محیط زیست بینه و اینکه خیلیشون برداشت کرده از حوزه آبی کو از مایون کو و اینکه فعالیت‌های مختلف شیمیایی و نفتی و مسائل دیگر داشته شونه هم گونه در خطر قرار گرفته شونه و در حال حتی انقراض بینه همش هم ماهی سفید اسپی ماهی هم حتی و خیلی از مسائل دیگر. آیان در حوزه جنگل شاید بگویم که جنگل های هیرکانی از ایلا ویترینیه، در واقع ایلا موزه باستانخانه از اغراق و زیادگویی کردنیمه، بلکه واقعیت هم تمام دنیا به هم رسینه که به اصطلاح حوزه‌ای که چه حدود 40 میلیون سال دیرینگی داره، چه قدمته بابتن که امنی سرشار از گونه‌های گیاهی و جانوری داره که گونه‌های مثلا جانوری و حیات وحش شامل پلنگ است، خرس است و انواع پرندگان است، گو برگ است، ورگو حشرات و انواع زیرگونه های چشن هم وجود دارن که در واقع من وجود دارن و پرنده های خیلی نایاب وجود داره و خود گونه های گیاهیش دارش که شامل مثلا فسیل های زنده روی زمین اینه که مثل آسوندار یا انجلی و لیلیکی و لرگ و یا الله بارونک حتی بوایم یا مثلا اوجا و ملج و به اصطلاح پلخت بوایم که پلت و فلان من اما من پلختلی پلت و که و نمدار که اما این فارسی بایم من گناه اینه که واقعا ایل به عنوان فسیل زنده روی زمین اینه که بسیار اهمیت و ارزش داره میگونه و شرایط اقلیمی بسیار قشنگی داره حوزه کاسپیان و جنگل‌های هیرکانی چشن.
هیرکانı ویشاون ایرانو شمال منطقه یعنی آذربایجان ای بخشدن. آلیمون یعنی گئولوژی کویزونون بوهشون است که آنویشون 40 میلیون سور تاریخشون است. آنویشون حقیقت ده گلای طبیعی موزین که چند میلیون سوره تشکیل بن. به سبب آلفون یعنی حیوانون فسیل ایو پیدا کرده ببه. خوشبختانه 20% در حوزه تالش، یعنی از لنکران تالش که تا ماسالی تا جیر و تا هم حوزه آستارا و ادامه داره. از به نام به اصطلاح رشته‌کوی تالش از لنکران شروع بود تا آستاره ایران و اشبر تالش و رضوانشهر و ماسال و سماسرا و فومن و شفت و تا حوزه رودبار هم کشیده و جنگل در بابت اینکه یا رشته‌کوی تالش که تا رودبار کشیده و رستم آباد و منطقه که همه تالشی نه، همه تالشی حمله کردن. حوزه تالشه چه شهر چشن تا البته تا رودبار و چه کوهستان‌های چشن که اغلب ده مال تالشه، حوزه تالشه. در شرق گیلان هم اما دارم در گالشن مندینه شرق گیلان هم حوزه جنگلی استخوان بابام که تنوع بسیار جنگلی اکوسیستم جنگل‌های تالش بی‌نظیره بر اساس نظر کارشناسان و خاک چشن و تنوع چشن بو وطن ایلا ویترینی در دنیا هم به خاطر هم مسئله است که باید جنگل‌های هیرکانی که هیرکانی جنگل که 40 میلیون سال 50 میلیون سال چه دیرینگی است خدمت داره می به عنوان ویترین و به عنوان ایلا موزه یا باستانخانه بیمی آدم بداره غم بره و ای بهره برداری چشم بکردم. اما آیم تو جنگل های گیلان و تمرکز پیدا کردم دیاسم جنگل های تالشی دیاسم. جنگل های تالش یا که ضمن که زیستگاه حیات وحش گونه های جانوری گیاهی وجود داره، اکوسیستم ویژه اشتنشانی وجود داره که بسیار بی‌نظیره. آکو سامانه های زیست انسانی هم وجود داشته از هزاران سال پیش که کوهاتکون کو شاشتش داشتن جنگلون کو و مرتک و بلندا کو حتی اشتن آکو سامانه اون حفظ کردن تالشن از دیرباز فرهنگ ساختن و تمدن ساختن، تمدن آثار باستانی که الان هم زیر زمین وجود داره در ام جنگلون کو اما از مریان تالش هشبر تالش که تا ماسال گده تا قلعه روخون گده تا خیلی از جای دیگر هم رشته کوهن همه آثار باستانی این از تمدن که در تالش وجود داشته شه و آینه‌های بسیار قشنگ و اینکه انتکو معیشت مردم تالش هم یعنی زندگی مردم تالش هم با دامداری و دام هم حتما همراه مردمان تالش بدون اینکه به دولت وابسته بودن، بدون اینکه نیاز به کمک دولتی بدارن، اشترشون با ایده تولیدی سنتی دامداریشون تشکیل دوه که میم کوشرانی نه، یعنی در فصلهای مختلف 4 مندن دارن، پاییزن مندن، بهار مندن، زمستان مندن، بهار مندن، تابستان مندن که از جلگهشون دا بند و بالا بند. بنابراین عنصر انسانی نبایستی و حتما نبایستی می جدا کردن از اکوسیستم جنگلی و حوزه کوهستانی و طبیعی منطقه. مشکلی که همه در مدیریت دولتی داشتمونه اما که دیدگاه حذفی دیگه‌اش داشته، یعنی جنگل نشینی کو گیریان نشینی کو کمک ویگیتر نشونه که بان مثلا که جنگلی توسعه بدن زیاده کردن حمایت و حفاظت بگرن، چون که سالهای گذشته دهه‌های گذشته هم کاری کریسی نبومین و الان هم بو کارهای انجام داده که همه تلاش داریمونه که بین بومیان و دولت و برنامه‌های دولتی شامل محیط زیست و منابع طبیعی به ویژه کار در اینه در هم حوزه و مدیریت در اینه ای تعامل و ای بشمی ارتباط همکاری و هماهنگی ایجاد کرده. ایران این آذربایجان ریسپوبلیکا پای هیرکانو ویشاونده، مازندران 53%، گیلان
26%، گلستان 21%، آذربایجان ریسپوبلیکا 1%. البته کالیم منبعون دن آذربایجان ریسپوبلیکا پای ای تو به 5% قید به. امیدواری نه که جنگلین حفظ ببون به عنوان ایلا موزه بشریت حفظ ببون که خوشبختانه یونسکو ما برخی از جنگلون بعضی از جاون امینه ثبت یونسکو کردشن جنگل‌های ایرکانی، از جمله در فومن، در سیاکل، در جای دیگر هم کار انجام به و تلاش داریم اونه که همه جنگل هم گرد جنگل‌های ایرکانی باشه زیر نظر ثبت جهانی یونسکو که بسیار مهمه و مسائلی که بینم. چند سور بنا آذربایجان ریسپوبلیکا گلای داکیومن حضورش کرده بکی یونسکو اده هیرکانو ویشاون دشته نومی قید بکه. اما ایران به آن مسئله ایتروز کردشه یا نتیجه ده هیرکانو ویشاون یونسکو اده ده ایران نومی قید بند. نقصی که داره مشکلی که داره اما که مثلا کنفرانس بین‌المللی در مورد تغییر اقلیمی که رو اما در باکو دارن، در بادکوبه دارن انجام بود، اما سازمان‌های غیر دولتی که فعال نینه و کاری هم انجام دادن نشونه متاسفانه و اصلا وجود نداره. شرایط مدیریت کشوری اون را طوری هم کرده که شاشتن نشونه که در فضای باز اقلیت متاسفانه در جمهوری باکو در آذربایجان فعال نینه و این سیستم خیلی خیلی بسته ای که حاکمه که همه باعث بینه که فعالانش همشان در حوزه سازمان‌های مردم نهاد مشان به راحتی ظهور کردن برمن و فعالیت کردن و بشان حتی در برابر جایی که دولت اگر اشتباه بکرده در مورد مثلا محیط زیست و منابع طبیعی و دریای کاسپیان و در واقع فون و فلوری که وجود داره که حفاظت بکردن، حمایت بکردن و توسعه بدن. اما در ایران خوشبختانه وجود داره، اما شاشتمونه در استان گیلان و به همراه چند گله اینجای دیگر از سر کشور شاشتمونه و دولت وقتی مجبور کردن که طرح صیانت از جنگلان حفظ کرده و با تجمع‌های زیاد و با کنفرانس‌های زیاد و اعتراضات خیابانی زیادی که در مورد محیط زیست و منابع طبیعی و کارهایی که به عنوان چیز انجام و در سطح حالا رسانه‌ای در سطح کشور و سطح بین‌المللی دولت متوجه و طرح صیانت از جنگل‌هاش حفظ چیز کرده به اصطلاح مصوب کرده شد به جای بهره برداری سنتی که قبلا داریم. فکر کنیم که جنگل‌های ایرکانی هم مثل جنگل‌های دیگر صنعتی دنیای خب هم دیدگاه دولتیمون عوض کرده و هم خیلی بسی افتخار همه رو، اما همی در کشورهای دیگر نبینم. در جمهوری آذربایجانی که الان کنفرانس بین‌المللی تغییرات اقلیمی برگزار کرده شدن متاسفانه هم سازمان مردم نهادی نبینم که اینقدر اثرگذاری بداره اصلا وجود بداره و بعد بشه اصلا جلوی دولت در زمانی که به اصطلاح لازم به بمونو و هم مثلا هم مشکله، هم ایراد اساسیه برای کسی که مدعی برگزاری کنفرانس تغییر اقلیمی در جهان. دستورون ده هیرکانو ویشون همونه باش که آذربایجان ریسپوبلیکا ده واقعا چند کره آتش در سوتن. گلای آن حادثه آن اولکه استرو شهری شیندان باندکون دبن. یعنی چمه تلشه منطقه ده. 20,000 هکتار هیرکانو ویشون آذربایجان ریسپوبلیکا ده واقعا که محبه تحلیل کردن. متاسفانه رئیس جمهور آذربایجان اومد از نعمت و برکت گاز و نفت داشتنشونی به افتخار یاد کرده و از خدا تشکر کرده که می همه داشتن. خواهم که مثلا همه کشور بیشتر از کشورهای ایران و حوزه خلیج فارس و کشورهای عربی هم دارن، دلیل نشد که همه مشم از انرژی تجدید پذیر استفاده مکرم. آیا آذربایجان در زمینه انرژی های غیر فسیلی آیا کار کرده شه یا نه؟ متاسفانه
توجه جمهوری آذربایجان برنامه که از انرژی های فسیلی استفاده بکره و نفت و گازش داشتنی رو سرمایه گذاری کرده و امیخوا کلن رو مثلا برنامه ریزی بکره. پس بنابراین کشوری که مدعی میزبان برای تغییرات اقلیمی جهانی نبایستی افتخار بکره که از گاز دارم و نفت دارم و از مصرف سوخته فسیلی دارم که استفاده بکنه. آیا برنامه‌ای تاند دولت آذربایجان برای تغییر سیاستش داشتن در این راستا داشته یا نه؟ خب هم چیزیه که همه چیزی نبینم. خب آیا آذربایجان، جمهوری آذربایجان اومد، دولت باکو اومد هم کنفرانس تغییر اقلیمیش برگزار کرده، آیا تعهداتی در این زمینه، آیا چیزای متعهد بک از انرژی تجدید پذیر هم استفاده بکره؟ آیا برنامه چشن در مورد چگونگی استفاده کرده از انرژی های تجدید پذیر چشن چه اینه و انرژی تجدید ناپذیری نه چه خوابه کرده؟ چون برنامه چه درم راستا؟ آیا فقط درگیر جنگ های هستن که در کشورهای همسایه بون با جمهوری ارمنستان بون و مسائل دیگر قومی و مسائلی که الان پیش اومد خیلی ناراحت کننده. اما به عنوان سازمان‌های مردم نهاد که صلح و دوستی و آشتی کشورن و همکاری کشورهایی که در به ویژه در موضوع the pearl of Asia and Europe استینه، در واقع جواهر اروپا و آسیا در هارتلند مندینه، هم کشورن داره ثروت‌های بی‌نظیری استینه. چنتا خوانشتن ثروتون که مدیریت پایدار بکرن. کیت واترز کرود اکانتابیلیتی اجرا مدیر گلای شرکت کی کاسبی دیو منطقه ده اطراف محیط نزدگت ده و ده اطراف محیط نظارت گلای اولکه ده کی مدنی جمعیتی تزیق کرده ده، یعنی آذربایجان ریسپوبلیکا خلق محبوس کرده گلای تهلوکینه بیزینسه. مدیریت پایدار شرطشه که بایستی دست از تنش، دست از درگیری، دست از قومیتگرایی، دست از خیلی از مسائلی که است پیگرن و به طرف صلح و آشتی و دوستی و همکاری برای تغییر اقلیمی و تغییر شرایط جهانی که اوضاع جهانی بسیار خرابه در هم زمینه. اما در مورد تغییر اقلیمی و به اصطلاح گاز که کربن و متانی که در واقع در جهان در خطر قرار داشته، اما خیلی نگرانی مونه. تغییر اقلیمی، گرمایش زمینی الان به شدت زیاده و الان در دریای خزر، دریای کاسپیان متاسفانه عقب نشینی کرده شده. عقب نشینی واقعا شروع و هر طرف که زیاد دول نینه چمون چیزین عمق ندارن فلان دول نینه و از زمان اولی که در جمهوری آذربایجان و کشورهای دیگر بیشتر آشکار به بیشتر آچقا به اولی که هم تغییر اقلیمیش نشون دوشه و هم وضعی که الان که پیش شده مثلا دریای کاسپیان در آینده، حالا چند 10 سال آینده اما دریایی اصلا ندارم چون طالبه من نابودمون ده پاریس اقلیم سازشی اساس اولکاون بپی اشته ها سرنه اقلیمی دعیشتی مانه بگوره برنامه اون روشین ایلون بکن. آذربایجان ریسپوبلیکا حکومتی اخنه راپورتون یعنی برنامه اون 2023 سوری آید معلوماتون این که اکولوژی کویزونون اوه غیری کافی حساب کردن. اسوسییتد پرس اعلان کردش بکی آذربایجان ریسپوبلیکا حاکمیت اجازهش ندوه که کوب 29 کنفرانسیا کو بنا آذربایجان ریسپوبلیکا ده اکولوژی یعنی اطراف محیط وضعیتی کو خبر بستنمون. بنابراین باید باید کاری بکرن دولت‌های منطقه، به ویژه دولتی که متحده برای اینکه از میزبان تغییر اقلیمی جهانی استیمه باید کاری انجام بده، حتما کاری انجام بده و هم به صورت فقط تبلیغات مبون. اگر تبلیغات به فاجعه برای روی زمین، اگر برنامه‌ای مدارن برای هم تعهدی هم مدارن با میزبانی، فقط تبلیغی برای
کشور ببو و اشتن ببو و اشتن سیاست مدارون ببو امیل فاجعه جهانیه که عملانتن یا که هشدار ده عملان که دست از مثلا تبلیغات پیگرن و بان کار عملی انجام بدن و از به اصطلاح قومگرایی، آپارتاید جنسیتی و قومیتی و نژادی دست بگیرن که من در جهان جز جنگ و نفرین و بدبختی و ویرانی و تخریب محیط زیست و منابع طبیعی منطقه که ثروت سرشاری چیزی نتیجه ای نداره و امیدواریم که از این منطقه و از این ثروت بی‌نظیر که جواهری است، گوهری است و ثروت بسیار بسیار پایان ناپذیری است که تمام نابو هستند، امیدواریم که کشوران بان درست بهره برداری بکنن و برنامه‌ریزی بکنن، مدیریت بکنن، مدیریت پایدار بکنن، توسعه پایداریش هم برنامه کو بلند و کنفرانس ریو 2020 و همون مد نظر قرار بگیرن بدن و همون متعهد بمون برای اجرای کار بشان جلوشه و بشان برنامه پیش بردن. امیدواریم که ام کشورن به ویژه 5 کشور حوزه کاسپیان بانیندین همکاری بکردن و نتیجتاً بشان هم در تغییر اقلیمی دست داشتن و نقشی داشتن، نقش مهمی داشتن و هم کشتن اکوسیستمش داشتن پایدار بکردن، سوختای فسیلی کنار بنن کم کم و اون به عنوان ثروت استفاده بکردن. اما امیدوارم من که فقط تبلیغی مبو، سیاسی کاری مبو و کارتل های بزرگ نفتی و گازی ماناگو آتنیستای نوشتن افچیر مبون برشتن برنامه های کسانی که توسعه پایدار انجام دن، برنامه توسعه پایدار جهانی اشتنشنی اجرا بکردن در آکو و از دست از قومگرایی و دست از جنگ قومی و آپارتایدهای جنسیتی نژادی و همون پیگرن و منطقه به سمت توسعه پایدار، صلح و بهره برداری خردمندانه از منابع بزرگ و سرشار حوزه کاسپیان تبدیل بود. درود بر شما، روز و شب شما بخیر و خوشی. چالیش اینترنشنال تیوی حرمتین تماشا کن شما دقتی گره و تشکر کردم. شما نظر فیکی کامنت بخشده بنوشتن بمانو. چش کردم. تو به اومه هفته خدا حافظ.